أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، ثم أما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران و دوستداران اعتقاد اهل سنت و الجماعه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بنده میخواهم موضوع را به سمع شما برسانم که ابو تکفیری اسکندر ابو محمد مدنی جاهلی ابو جاهل از جهل زیاد تمام عالم های اهل سنت را حکم به تکفیر کرد، کافرشان گفت. چطوری که در سبت گذشته بیان کردم از صوت و از آوازش که شیخ البانی را مشرک میگوید و ابن باز و شیخ عثیمین را میگوید اینها عذر دارن، یعنی که اینها کافر شدن، عذرشان میدهیم. الله پناه دهد از این اعتقاد تکفیری. اکنون بنده حالا تصمیم گرفتم که به سمع شما برسانم که این ابو تکفیری چقدر عالم های اهل سنت را حکم به کفر میکند. بیایید یک تا به یک تا از این ابو تکفیری سوال میکنیم. ای ابو تکفیری، امام شافعی رحمه الله تعالی کی هست؟ این کافر است. این سبحان الله در ملتی ابراهیم علیه السلام نیست. این موحد نیست. این توحیدش صحیح نیست. این کفر به طاغوت ندارد. الله اکبر. ببینید امام شافعی رحمه الله تعالی را چی حکم میکند؟ برای چی بعدا بیان میکنیم. و دویم سوال، ای ابو تکفیری، ابو بکر ابن العربی رحمه الله کی هست؟ این کافر است. این سبحان الله در ملتی ابراهیم علیه السلام نیست. این موحد نیست. این توحیدش صحیح نیست. این کفر به طاغوت ندارد. الله اکبر. ای خبیث، ای ابو تکفیری جاهل. سیم سوال، ابن قدامه رحمه الله کی هست؟ این کافر است. این سبحان الله در ملتی ابراهیم علیه السلام نیست. این موحد نیست. این توحیدش صحیح نیست. این کفر به طاغوت ندارد. الله پناه دهد از شرت ای ابو تکفیری. ای ابو تکفیری، سوال چهارم، امام نووی رحمه الله کی است؟ این کافر است. این سبحان الله در ملتی ابراهیم علیه السلام نیست. این موحد نیست. این توحیدش صحیح نیست. این کفر به طاغوت ندارد. الله خار و ذلیلت کند. ای ابو تکفیری، سوال پنجم، ابن تیمیه رحمه الله کی است؟ این کافر است. این سبحان الله در ملتی ابراهیم علیه السلام نیست. این موحد نیست. این توحیدش صحیح نیست. این کفر به طاغوت ندارد. الله پناه دهد. ای ابو تکفیری، ای جاهل، ای ابو جاهل، تو میدونی چی گفته سای؟ سوال ششم، ابن قیم رحمه الله کی است ای ابو تکفیری؟ این کافر است. این سبحان الله در ملتی ابراهیم علیه السلام نیست. این موحد نیست. این توحیدش صحیح نیست. این کفر به طاغوت ندارد. الله المستعان. الله تبارک و تعالی تو را با هم عقیده هایت خار و ذلیل کند ای ابو تکفیری. سوال هفتم، محمد ابن عبدالوهاب رحمه الله کی است؟ این کافر است. این سبحان الله در ملتی ابراهیم علیه السلام نیست. این موحد نیست. این توحیدش صحیح نیست. این کفر به طاغوت ندارد. الله المستعان. سؤال هشتم، عبدالمحسن عباد البدر
استاز میگویی، شیخ میگویی، این کی هست؟ این کافر است. این سبحان الله در ملت ابراهیم علیه السلام نیست. این موحد نیست. این توحیدش صحیح نیست. این کفر به طاغوت ندارد. الله المستعان. اکنون شنیدید برادران، عالم‌های اهل سنت و الجماعت را چی حکم میکند؟ اکنون حالا توضیح میدهم که به خاطر چی این ابو تکفیری این عالم‌های اهل سنت را این طور حکم میکند. بیایید یک تا صحبت‌های ابو تکفیری را اولا گوش بکنیم، پس آن توضیح میدهم این مسئله را. خب ابو تکفیری کو بگو؟ چی گفتنی هستی؟ کو بگو؟ هر کسی که مشرک را دیده و دانسته تکفیر نکند، کافر نداند، مشرک را دیده و دانسته مشرک نگوید. هر کسی که شک در مشرک بودن یک مشرک بکند یا مذهب مشرکین را صحیح داند، به اجماع کافر است. بله راست است و درست است که این سخن آورده تو ای ابو تکفیری درباره مشرک‌های واقعی هستند. آن مشرک‌های در پیش بت میروند اصلا ایمان آوردگی نیستن اونها. این قول آوردگی تو درباره اونها است ای ابو تکفیری جاهل. چطوره که محمد ابن عبدالوهاب در سیوم شکننده اسلام آورده است، این درباره مشرکا و کافرهای اصلی واقعی است که الله در قرآن، پیامبر در حدیثاش اونها را کافر و مشرک خواندگی هست. برای اونها است. این برای مسلمان ها نیست. مسلمان جاهله که در این شرک می افتد، مسلمان جاهله که در شرک می افتد، این قول آوردت نسبت به اینها نیست ای ابو تکفیری. خب اکنون شنیدید دلایل عام را یا دلایلی که خاص برای مشرکای واقعی هست، این را هر یک مسلمان اعتقاد دارد که کافری اصلی یا هر شخصی که از اول ایمان نیاورده است و مشرک است، اونها مشرکند و کافر هستند. اونها را اگر مسلمان بگوید خودش کافر می شود انسان، زیرا که الله اونها را کافر گفتگی است، مشرک گفتگی است. این اعتقاد اهل سنت است. ما به همین اعتقاد هستیم، ما اهل سنت و الجماعت. اما این درباره کافرهای واقعی هستند. مسئله یک مسلمانه که در شرک می افتد، آیا ما این مسلمان اگر جاهل باشد یا خطاً یا اکراهاً در شرک بافتد، آیا ما این را تکفیر میکنیم ای ابو تکفیری؟ اهل سنت و الجماعه مسلمان جاهلی که در شرک می افتد با جهلش اون را مشرک نمیگویند. اون در نزد اهل سنت و الجماعت مشرک نیست، اون معذور است. بیاید یک چند صحبت‌های تو ابو تکفیری را نسبت به انسان مسلمانی که در شرک می افتد، این را کسانی که عذر میدهند تو اونها را چی میگویی؟ بیا گوشت کنیم. پس عذر المشرک، کسی که منهجش اهل سنت و الجماعت باشد و مشرک را مشرک نگوید، از سبب جهل باشد، از سبب شبهه باشد، ما حجت میرسونیم بعد تکفیر میکنیم. خب شنیدید؟ عاذر المشرک، این کلمه عربی هست. بیایید من این را برای شما توضیح بدم معناش چی است. معنای عاذر المشرک انسانی که مشرک را عذر میدهند. این گپ، این سخن ابو تکفیری سخنی دلالت به جهلش میکند، دلالت به گمراهیش میکند. یگان انسان مشرک را عذر نمیدهد، یگان طایفه مشرک را عذر نمیدهد. این دلالت به جهل این بی سواد میکنه، میگه عاذر المشرک. یگان انسانی عاقل، یگان انسانی عقیده سالم داشته، مشرک را که الله در قرآن مشرکش گفته است، کافر را که الله در قرآن کافرش گفتگی هست، کفر اونها را اعلان کردگی هست، اینها را مسلمان نمیگوید. هیچ کس اینها را عذر نمیدهد، اینها را عذر نمیدهد. یگان کس اینها را عذر نمیدهد ای ابو تکفیری. پس این سخن تو غلط است که عاذر المشرک. خب توضیح میدهم. وقتی که تو مشرک میگوی در نظر کی را داره ای ابو تکفیری؟
در نظر در ثبت‌های پیشینه گفته بودم مسلمان هایی که در تاجیکستان است، مسلمان هایی که در دیگر دولت ها وجود دارند، از جهل از نادانی پیش قبر می روند، از قبرها طلب می کنند و این قبرها را حتما وسیله می گیرند. پس انا همین ها را تو ای ابو تکفیری مشرک می گویی. پس ما اهل سنت را اتهام به همین میزنی که وقتی که ما اینها را عذر می دهیم مسلمان های جاهلی که در شرک می افتند، پس تو ما را میگویی که شما مشرک هستید به مثل همونها، چطوری که حالا خودت گفتی. باز یک بار دیگر سخنت را گوش میکنیم. پس عذر المشرک، کسی که منهجش اهل سنت و جماعت باشد و مشرک را مشرک نگوید، از سبب جهل باشد، از سبب شبهه باشد، ما حجت میرسونیم بعد تکفیر میکنیم. خب دیدید مشرک را مشرک نگوید. گفتیم که مشرک واقعی را همه مشرک میگوید، مشرکای اصلی را همه مشرک میگوید، عینشون هم مشرک میدونیم. اما مسلمانی که در شرک افتید ای ابو جاهل بی سواد باشد، جاهل باشد، آیا اون را ما مشرک میگوییم؟ نه، ما اهل سنت مشرکش نمیگوییم، ما اون را معذور میدونیم، ما اون را عذر میدهیم. پس معلوم شد که تو ای ابو تکفیری شیخ البانی را تکفیر کردی به خاطر که عذر میدهد، شیخ ابن عثیمین را تکفیر کردی به خاطر آنه که عذر میدهد، و شیخ ابن باز را برای چی تکفیر کردی ای ابو تکفیری؟ باز تو چی میگویی؟ از سبب جهل باشد، از سبب شبهه باشد، ما حجت میرسونیم بعد تکفیر میکنیم. سبب جهل باشد یعنی که شیخ عثیمین جاهل است در نزد تو، شیخ ابن باز در نزد تو جاهل است، شیخ البانی در نزد تو جاهل است ای ابو جاهل؟ یا اینها شبهه داشتن به خاطر چی مشرک را مشرک نمیگفتن؟ اما مشرک واقعی را اینها مشرک میگفتن. اینها مسلمانه که در شرک بافتد اون را مشرک نمیگفتن ای ابو جاهل. بیا گوش میکنیم که تو ای ابو جاهل انسانهای را کی مسلمان جاهل را عذر میتد اونها را تو چی میگویی؟ بیا گوشت کنیم. لیکن عذر المشرک دیده و دانسته مشرک را مشرک نگوید، مثل همون مشرک است. شنیدید؟ عذر مشرک یعنی کسی که مسلمانه که در شرک میافتد از جهل و نادانی، اون را اگر میگم مشرک نگوید خودش به مثل همون مشرک است. یعنی که شیخ عثیمین و این عالمایی که پیشتر ذکر کردیم اینها را مسلمان ندانستی برای اینکه عذر میداد. نه، این یک تا بیا با گوشت میکنیم. این سخن توتی بری 1000 بار تکرار کرده هستی، ما هم گوشت میکنیم. بیا با یه بار دیگه بگو، با دیگه یعنی که از دیگه جای ثبت است، این گپ تکرار نه. با یه بار دیگه بگو همین گپ رو، اعتقادات رو ای ابو تکفیری. عذر المشرک کسی که شک در کافر بودن مشرک بکند بعد از قیام شدن حجت و هم کفر است. یعنی کسی که فهمید دید دانست قیام حجت شد لیکن بعد از این با مشرک را مشرک نگفت، کفر است. خب دیدید میگه که عذر المشرک یعنی که شیخ عبدالمحسن عباد، شیخ الاسلام ابن تیمیه، محمد ابن عبدالوهاب ابن قدامه و امام نووی و ابو بکر ابن العربی و غیر از این دیگر عالم ها و مثل شیخ البانی، شیخ عثیمین، شیخ ابن باز، اینها را اکنون معلوم شد که تو به خاطر چی تکفیر کردی ای ابو تکفیری؟ یعنی به همین سبب تکفیرشون کردی ای ابو تکفیری؟ با گوشت میکنیم. ای توتی بگو یه بار دیگر. بعد از حجت رسوندن عذر المشرک تکفیر میکنیم. سخن درباره عذر المشرک برفته است. ببینید بعد از میگه ابلاغ حجت خودش عذر داده سه، بی سواد نمیداند که عذر چی است. این ابو جاهل بی سواد عذر نمیدونه. میگه بعد از اونه که ابلاغ حجت، آخه ما هم قسمونه نمین است که مسلمان هایی که در شرک میافتند اونها را اول ابلاغ حجت میکنیم، اول میرسونیم، اما توی جاهل این گپ نمیفهمی. نگاه کنین خودش مخالف اعتقاد خودش است. در یک جا میگه عذر نمیدیم عذر المشرک، در یک جا دیگر میگه که ما او رو ابلاغ حجت میکنیم. و قصد ما هم همین است، عذر میدیم. عذرش که میدیم برای ما ابلاغ حجتش میکنیم. ای ابو جاهل بیا با بگو که گوشت کنیم. توتی اینها عذر مشرک هستند. مشرک رو وقتی که به شرک اکبر واقع شد میگن که مسلمان است میگن. دیدید جهل و جاهلیش چطور آشکار کرده سه؟ میگه اینها عذر مشرک هستند
وقتی که در شرک مشرک در شرک اکبر میگه واقع شد، مشرک نه ای ابو جاهل، مسلمان در شرک اکبر واقع شد. حتی تو اصطلاحات شرعی را نمیفهمی. اون مشرک دیگر عذر ندارد. مشرک اگر چی در شرک اکبر واقع شود نشود، مشرک است. تو اینقدر جاهل هستی که میگه مشرک در شرک اکبر واقع شود. اون مشرک در شرک است. مسلمان در شرک واقع می شود. در شرک اکبر و اصغر انسان مسلمان واقع می شود. ای ابو جاهل، بیا دوام صحبتو تا گوش میکنیم. یقین میکند که نه، مشرک ما مسلمان میدونیم، بگوید این کافر است. این سبحان الله در ملت ابراهیم علیه السلام نیست. این موحد نیست. این توحیدش صحیح نیست. این کفر به طاغوت ندارد. شنیده اکنون میگه یقین بکنه، بگه نه ما مشرک مسلمان میدونیم. یگان انسان، یگان طالب علم این گپ نمیگوید که ما مشرک واقعی را مسلمان میدونیم. هیچ کس نمیگوید این گپ رو غیر از ابو تکفیری و امثال ابو تکفیری، هم عقیده های ابو تکفیری که نمیدونن از زبانشون چی برآمده است. اینها هستن که این گپ ها رو میگوین. اما عالمان طالب علم، حتی یک موحد عادی مشرک مسلمان نمیگید ای ابو تکفیری. پس تو به خاطر همین مسلمان ها رو تکفیر کرده، نه عالمان را، نه ابن باز، شیخ عثیمین و شیخ البانی و ما طالب علمان اهل سنت را تکفیر کردی. برای همین گپ نه، با ای جهل و نادانید، ای بی سوادید. و این 8 عالم را که بیان کردیم اینها را تکفیر کردی، نه برای چی؟ برای جهلت، برای بی سوادید. ای ابو جاهل. باز دوام صحبتت رو گوش میکنیم. شیخ ما حفظه الله محسن العباد این رو هم خارج میکنه. خب شنیدید؟ شیخ ما محسن العباد، اصلا نامش درست گفته نمیتونن، محسن العباد نیست، عبدالمحسن العباد است. شیخ ما میگه تو رو تسیا میکنی، در پیش یه روزم تعلیم گرفتگی نیستی ای جاهل. شاید به پیش درسش گذشتگی، وقتی در مدینه در سیر گشت بودی شاید به پیش همی گذشته که عبدالمحسن العباد درس میدهد، اما تو نامی را درست گفته نمیتوانی. نام این عبدالمحسن العباد، عبدالمحسن العباد است. محسن عباد نه، عبدالمحسن العباد. ای جاهل. انا اکنون این ثبت در همینجا توقف میکنیم. از همینجا به ما بعدش را ثبت آینده را انتظار باشید. پس این 8 عالم را که این ابو تکفیری کافرشان گفت توحید ندارند و کفر به طاغوت ندارند، اینها را در ثبت آینده به تفصیل بیان میکنم. ثبت آینده را حتما گوش به اندازه کسانی که دلیل میخواهید، کسانی که میخواهید ابو تکفیری را بشناسید. همون ثبتای پیشینه‌ای که من بیان کردم برای ابو تکفیری شناختن کفایه میکند، لیکن باز میخواهم یقین در قلب هر یک موحد جا بگیرد که این ابو تکفیری از ابو جهل دیده جاهلتر و از چارپا دیده کم سوادتر می باشد. از این حساب ثبت آینده را انتظار باشید. تا ثبت آینده یک شما را به الله تبارک و تعالی می سپارم. چی طور گفتم از همین جای صحبتش درس آینده گوش کردن را شروع خواهیم کرد. ای برادران، ای شنوندگان محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.